سنن ترمذی یکی از صفحه 14 باب ما جاء فی النهی عن البول قائما. عن عمر گفت رآنی النبی صلی الله علیه و آله و سلم و انا ابول قائما. پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم مرا دید که من ایستاده بول میکنم. فقال یا عمر لا تبل قائما. به من گفت عمر ایستاده بول نکن. فما بولتو قائما بعد از این واقعا من دیگر ایستاده بول نکردم. نهایت بی ادبی که انسان اولا در برابر چشم دیگران مثلا بره بول بکنه، اونم ایستاده بول بکنه، اونم در برابر چشم حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم این بی ادبی را بکنه. از این بی شرمی چه بالاتر بدو بعد از این کار من دیگر ایستاده بول نکردم و این دروغه. سنن کبرای بیهقی مجلد اول کتاب الطهاره باب بول قاعده صفحه 165 حدیث 495 قال عمر البول قائما احسن للدبر. کسی که ایستاده بول بکنه اون نشیمنگاهش سفت میشه، محکم میشه. این چی مشکلی داشته اونجایی؟